به سلام شاگردای عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین. بازم ما یک بار آمدم که چند جمله سویدنی را به زبان دری براتون تشریح کنم. امروز درس ما از یک پاورپوینت شروع میشه. پرسون چی را میگه؟ پرسون شخص میگه. گفته hur många personer ser du här? Hur många personer ser du här? گفته چقدر نفرا را میبینی تو اینجا؟ چقدر نفرا میبینی؟ این پرسون یک شخص مانا میگه. många personer، många زیاد مانا میده، personer اشخاص. یک شخص این پرسون، många personer زیاد اشخاص. Vad heter det på svenska؟ گفته چی نام داره ای در سویدنی؟ En kvinna، یک خانم. ای هم en kvinna، یک خانم. ای هم en kvinna، یک خانم. ای هم en kvinna. En kvinna، یک خانم. många kvinnor، زیاد خانم ها. که او جمع میشن. En kvinna، många kvinnor. Vad heter det på svenska؟ میگه چی گفته میشه این به سویدنی؟ En man، یک مرد. En man، en man. می هم en man. اگه خرد باشه، اگه کلام باشه، اگر هر رقم باشه، یک مرد. En man، یک مرد. många män، زیاد مردها. Vad heter det på svenska؟ En flicka، en flicka. En flicka کلش گفته میشه یک دخترک. En flicka، یک دختر. många flickor. متوجه باشین که او و جمع میشه، زیاد دخترها. فلیکا یک داره میگه و فلیکور چندین داره میگه. Vad heter det på svenska؟ En pojke، یک بچه. En pojke، یک بچه. En pojke، یک بچه. می هم یک بچه. En pojke، یک بچه مانا میده. många pojkar، زیاد بچه ها. که جمع میشه. متوجه باشید که بچه ها، من میگم بچه ها کر میشه و دخترها کور میشه. فلیکور، پویکر. این پرسون یک شخص. många personer زیاد از اشخاص. یا یک نفر، زیاد نفرها. این پویکه، یک بچه. många pojkar، många pojkar. یک بچه، زیاد بچه ها. En kvinna، många kvinnor. Kvinnor. En
فلیکه یک دختر زیاد از فلیکور مانگا فلیکور زیاد از دخترها یک زن یا خانم زیاد خانم ها این من مانگا من یک مرد و زیاد از مردها ات بارن یک طفل مانگا بارن دیگه هیچ تغییر متوجه باشین ات بارن بارن است و مانگا بارن بارن است هیچ فرق نداره مقصد یک قلم کاغذ بگیرین اینمی صفحه که نمیال اینجا است ایره نوشته کنین و چندین بار تمرین کنین براتون بسیار مفید است که مفردش و جمعش بفهمین استفاده شه ببینین که یک پرسون در که زیادش باشه چی میگه یک دانش چی میگه و زیادش چی میگه قلمک و کتاب چایتانه بگیرین ایره چندین بار نوشته کنین و تمرین کنین حالا میریم سر کارخانگی ما دوی هفته کارخانگی نو است میبینیم که چی است کارخانگی ما اول میریم از کارخانگی دلتیپ شروع میکنیم تیما موضوع میگه پرزنتاسیون و فامیلی معرفی و فامیل یعنی معرفی خود و فامیل خب هفته 37 تا 38 این هفته جریان داره اینجا QR کد است که شما میتونین در سایت لیست را در اینجا تعقیب کنین اینجا نامکایتان رو نوشته میکنین این درس همه روزتان است هر روز 10 دقیقه این درس گوش میکنین درست است هر روز 10 دقیقه این از اینجا کارخانگیتان شروع میشه مانداگ 7 سپتامبر است یفت چند بار اینجا نوشته میکنین این به خاطر مقبول شدن خطتان است یفت آرسی شده اینگه یعنی هیچ کدام این تا و اینگه اردوش یک مانا تقریبا میتر فور الدرر پدر و مادر فامیل فورلدر را چند بار در این خطا نوشته میکنی خطا به خاطر مانده که شما تکرار باز در اینجا نوشته کنید بارن طفل هر اینجا ها مانداگ این هم کارخانه مانداگ است 7 سپتامبر ترنا på siffror میگه که اعداد از 1 تا 12 تمرین کنیم اعداد از 1 تا 12 تمرین کنیم اینجا QR کد داره خودشان اول براتون میگه بعد از باز شما هم امروزشان تمرین میکنید و اینجا بخش نوشتنیش است هر کدامش عددش اینجا نوشته میکنین باز اینجا به این شکل نوشتهش میکنین تا 12 این هم کارخانگی امروزتان است گفته که اینی کتابتان است صفحه 31 شم میکشین کتی QR کد میخوانیدش درست است کتاب را کلگی داره این کتاب صفحه 31 رو میکشین قرار میشینین و QR کد میزنین در صفحه‌تان هم میخوانین اینجا یک درس هست این هم کارخانگی امروز است برنامه آدم چی میکنه میبینیم گفته آدم are 43 år آدم از 43 ساله اینجا QR کد داره کلش براتون خوانده han är gift او ازدواج شده است hans fru heter مریم نام خانمش است مریم de har inga barn اونا ندارن طفل آدم gift آیا آدم عروسی شده است vad heter Adams fru چی نام داره
خانم آدم. Hur många barn har Adam? چقدر اولاد داره آدم؟ این هم کارخانگی امروز است. Hur många döttrar har de? چقدر دخترها دارن آنها؟ علی 2 döttrar. علی 2 دختر. Emma 1 dotter. یوسف inga döttrar. یارا میارین کلش ده اینجا نشته میکنین. از هر کست دخترایش تعدادش نشته میکنین و آخر تعداد دخترای خود نشته میکنین که شما چند تا دختر دارید. این هم کارخانگی امروز است. måndag 7 سپتامبر. ای در زبان مان است. مان QR کد داره. این رو میتونین QR کدش بزنین و تان بخونه. Mona är 35 år. Hon är gift. وارسی شده است. Hennes fru heter Alona. و خانم از اون نام داره Alona. De har 2 barn. آنها دارن 2 تا اولاد. En son och en dotter. 1 تا بچه و 1 تا دختر. Vad heter Monas fru? میگه چی نام داره خانم مونا؟ Hur många döttrar har Mona? میگه چقدر دخترها دارن مونا؟ Hur många barn har Mona? چقدر اولاد دارد مونا؟ این هم کارخانگی امروز است. Hur många söner har de? اینجا موضوع بچه هایشان است. تعداد بچه ها را میارین دی پایین نشته میکنین و دی آخرش تعداد بچه های خود نشته میکنین. میریم که وقت ما کم است. کارخانگی هلتید رو میبینیم. کسایی که دلتید از کارخانگیشان اینجا خلاص میشه. هلتید چی کارخانگی داره؟ گفته لیس تکستن سکریب آف تکستن. این تکست چندین مرتبه شما میخوانین بعد از رویش مینویسین. اینجا پایین از رویش مینویسین. کارخانگی تنم قدر بود. خدا کنه فهمیده باشین. باز هم اگر کدام سوال برتان پیش میشه شما میتونین که با من یا هم با لیسا و تماس شوین. روز خوب داشته باشین. خدا حافظتون.